بیشتر از 14 ساله که امیلی و تام توی خونه کوچیک کنار رودخونه زندگی میکنن. جایی آروم و پر از صدای پرنده ها. انگار زمان اونجا وایساده بود. تام معلم دبیرستان بود، ولی هر وقت خونه بود آستین بالا میزد و کنار امیلی میچرخید. از هیزم شکستن گرفته تا آشپزی کردن. خونشون وسط سکوت و تنهایی بود. هیچ همسایه‌ای نداشتن. ولی اون دور توی دل جنگل یه کلبه متروکه بود که همیشه یه جوری نگاهشونو میکشید سمتش. کلبه‌ای بود که سالها پیش سوخته بود و جز چند تخته سوخته چیزی ازش نمونده بود. یه جادوگر اونجا زندگی میکرد، کسی که شبا صداش هنوز از دل جنگل میومد. زمزمه های خفه، انگار کسی یا چیزی داشت اونا رو صدا میکرد. پرنده های یخزده یکی یکی میافتادن روی سقف و ایوون خونه. تام وحشت زده شد و امیلی با صدای آروم گفت اینم یه بخش از طبیعته عزیزم. تام هر شب کابوس میدید. دختری توی شعله ها میسوخت و چشماش پر از وحشت بود و فریاد میزد تو قول دادی کمکم کنی. صدای جیغش توی گوش تام میپیچید و تا صبح نمیذاش بخوابه. صبح که امیلی از خونه زد بیرون با تعجب دید در طویله بازه و گوسفندا توی سرما پخش شدن این ور اون ور. ولی هرچی اطرافو گشت کسی رو ندید. فقط سکوت و مه غلیظی که همه جا رو گرفته بود. امیلی در طویله رو باز کرد. روی یونجه ها یه نامه افتاده بود. با خطی کج و تیره نوشته بود وقت انتقام رسیده. امیلی نامه رو برداشت و قبل از اینکه تام راهی مدرسه بشه گذاشت جلوش. تام یه نگاه انداخت و گفت این دستخط اگنسه، مادر یکی از دانش آموزامه، همون که یه جادوگر بود. امیلی با صدای لرزون گفت خب چه انتقامی؟ تو چه کار کردی تام؟ تام گفت یادت میاد اون دانش آموزم و مادرش اگنس؟ همه میگفتن جادوگره. ما فکر کردیم داره شکنجش میده. آخه دستای دخترش همیشه زخمی بود. من اون کلبه اگنس رو آتیش زدم. فکر میکردم دارم دخترش رو نجات میدم، اما اون هنوز اون تو بود. امیلی با ناباوری گفت ولی تو گفتی کسی اونجا نبود تام فقط سرشو انداخت پایین و حالا بعد از سالها سکوت انگار اگنس برگشته تا انتقام دخترشو بگیره. شبا دیگه خبری از اون آرامش همیشگی نبود. هر شب درست همون ساعت سایه سیاه پشت پنجره ها قدم میزد. آروم و بی صدا، انگار دنباله یه چیزی میگشت. تام و امیلی تنشون از ترس میلرزید. نفساشون بریده بود. بیرون از خونه پر از صداهای عجیب شده بود. صدای خشخش برگ‌ها، شکستن شاخه ها و گاهی ناله‌ای خفه از دل جنگل می اومد. انگار چیزی یا کسی بین درخت‌ها پرسه می زد. امیلی و تام هر روز با وحشت گوش می دادن. نفساشون ها حبس می کردن چون اون صداها نزدیکتر می شدن. نزدیک در خونه خشکشون زد. اونجا درست کنار خونه وسط برف یه تبر بزرگ بود و لبش هنوز خیس از خون. امیلی با چشمای وحشت زده گفت ما باید از اینجا بریم. تام آروم گفت فقط یه بار دیگه میرم مدرسه، باهاشون تسویه حساب میکنم و بعد برای همیشه از اینجا میریم. فردای اون شب امیلی بی صدا کتشو پوشید و تصمیم گرفته بود بره سراغ کلبه اگنس.
امیلی دلش پر از ترس بود، اما میدونست نمیتونه فرار کنه. اگنس فقط یه جادوگر نبود، اونم یه مادر بود که عزادار و زخمی و دنبال پاسخی برای دردی که هیچ وقت تموم نشده بود. امیلی رسید جلوی کلبه و خشکش زده بود. از اون همه ویرونی یهو صدای اگنس پیچید. اینجا چی میخوای امیلی؟ امیلی با صدای لرزون گفت اگنس، باور کن، ما هیچ وقت نمیخواستیم به دخترت آسیبی برسونیم. اگنس با صدای خشمگین فریاد زد ساکت شو، شوهر دختر منو اغفال کرد، گولش زد، عاشق خودش کرد، هنوز نامه های عاشقونش هست با دستخط خودش، آخرشم فقط واسه این که آبروش نره اومد و کلبه رو آتیش زد با دختر من. امیلی گیج شده بود. اگنس نامه رو پرت کرد جلوش و گفت بیا بخون، میدونستم به تو هم دروغ گفته. امیلی با دستای لرزون نامه رو برداشت و چشمش به خط آشنا افتاد و قلبش فرو ریخت. دیگه شکی نداشت، اون واقعا دروغ گفته بود. همه این مدت حقیقت رو ازش پنهون کرده بود. امیلی سرشو انداخت پایین و بی صدا از اونجا دور شد. پشت سرش صدای زمزمه‌وار اگنس رو شنید. امشب برو، خونه نمون، فقط اونجا نباش. امیلی ایستاد و به خونه نگاه کرد، همون جایی که یه روزی پر از خنده و عشق بود. چمدونش رو بست و بعد با قدمای سنگین راهی ایستگاه قطار شد. هر قدمش انگار یه خاطره رو پشت سر میذاشت. رفت و بیون که برگرده خیانت و دروغ و خاطراتی که مثل خنجر توی قلبش مونده بودن و همه رو پشت سر گذاشت. دیگه نه اشکی مونده بود، نه امیدی، فقط رفت و فقط فراموشی. خونه‌ای که زمانی پناهگاه عشق بود حالا توی شعله های خیانت میسوخت. Ashes, ashes, we are.